این را ما تابع دلیلی هستیم که گفته از کذب علی الله و رسول مبطل روزه است. عروه داره مسئله رو، دیگران هم دارن، فروعش محل خلافه. یعنی اگر میدونه این کذبه یا نمیدونه اما التفات داره که نمیدونه، این دو صورت رو گفتن آها مبطل روزه است. اما اگر راستی جهل مرکبه، نه معلوم نی مبطل باشه، جماعت تصریح کردن. میزان ملاک خود شخص بین خودش و خدا، بین خودش و خدا. عروه هم داره مسئله رو غالبا گفتن اگه جهل مرکب باشه و مقصر در مقدمات این جهل مرکب نباشه ها، اگه مقصر باشه نتیجه تابع اخص مقدمات. اگه قاصر در یعنی جهل مرکب داره، یه آدم یه عامیه خیال میکنه همین که تو کتابش خصال، تو کتاب فلان نوشته قال رسول الله صلی الله علیه و آله همینه، با اینکه وهب ابن وهب این را نقل کرده از حضرت صادق علیه السلام، یا وهب ابن منبه نقل کرده، یا ابو هریره نقل کرده، یا کی نقل کرده، راستی جاهله، اما جاهل قاصره، مقصر در مقدمات نی و واقعا کذب بود. این گفت قال رسول الله